Hello dear friends, hope you're doing fine. I'm Muhammad and in this video we're going to work on how to paraphrase percentages and statistics in IELTS Academic Writing Task 1. سلام دوستان عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه. توی این ویدیو میخوایم بررسی بکنیم در آزمون آیلتس آکادمیک تسک 1 رایتینگ چطور درصدها رو در واقع پرفریزش بکنیم. خب همونطوری که میدونید یکی از فاکتورهای مهم نمره‌دهی توی تسک 1 رایتینگ لکسیکال ریسورس هستش. یعنی اینکه ما بتونیم چقدر دایره واژگان خودمون رو به رخ اگزمینر بکشیم خیلی مهم هستش. اینکه باید از پرافریز استفاده بکنیم، از سینونیم ها استفاده بکنیم، از عباراتی استفاده کنیم که تکراری نباشه. فرض کنید که مثلا شما یه پای چارت دارید توی تسک 1. خب میدونید توی پای چارت ما پروپورشن داریم، ما در واقع نسبت ها رو داریم. اینکه بخوایم نسبت ها رو به هم در واقع مقایسه بکنیم با هم دیگه، نیاز داریم که یه سری عبارات رو بدونیم، مثلا کسرها رو بدونیم به چه صورتی هست، کوالیفایرز ها رو بشناسیم که همون عبارات و توصیفی است، یا یه سری از فریز ها رو. نمیتونیم همیشه از درصد استفاده کنیم. چرا؟ چون تکراری میشه و چون تکرار پیش میاد دیگه نمره ما از یه حدی بالاتر نمیتونه بره. خب اگر برای نمره 7 و یا بالاتر در واقع میخواید تلاش بکنید، حتما باید این پرافریز ها رو در واقع بلد باشیم. خب بریم قسمت اول که تبدیل پرسنتیج یا درصد به فرکشن یا همون کسر هستش. The first one is 80%. 80% changes into 4/5. اوکی؟ خب 80% رو ما بخوایم به کسر تبدیل کنیم میشه 4/5. 4/5 میشه 4/5. خب 4 رو که داریم، خب کاردینال نامبر هستش 4 و توی اعداد ترتیبی یا اوردینال نامبر ما میگیم first, second, third, fourth, fifth. خب حالا میخوام بگیم 4/5 پس میشه 4 4 و پنجم هم میشه fifth و یه اس هم باید انتهاش بدیم 4/5 4 fifth. و این در واقع درصد بعدی 75%، 75%، 3 quarters تبدیل شده به 3/4. 75% میشه 3/4 یا همون 3 quarters. یادتون هم باشه حتما وسطش یه دونه در واقع هایفن هم بذارید. اوکی، عبارت بعدی 70% هست. 70% میگیم 7 in 10. 7 in 10 7 در 10 یا همون 7 هستش 7 in 10. The next one is 65%. 65%. We can say less than 2/3. Less than 2/3. خب چرا میگیم کمتر از 2/3؟ چون شما اگر مثلا 2 رو تقسیم بر 3 بکنید میشه 6/6. حالا دوره گردش داره، حالا اگر درصدی بخواید حساب کنید میشه مثلا 66/6 با دوره گردش. خب چون 66/6 داریم و 65 یه مقداری کمتر هست میگیم less than 2/3، یعنی یک مقداری کمتر از در واقع 2/3. بعدی هست 60%. 60% changes into 3/5. 3/5. خب 60% 3/5 میشه که همون 30 رو تقسیم بر 5 کنیم به دست میاد 3/5 پس میشه 60%. بعدش داریم 55%. more than half. بیش از نیم. خب میدونیم 50% که وقتی بشه half 55% رو میتونیم بگیم more than half، بیش از نصف. 45% and 40% changes into more than 2/5 and 40% changes into 2/5. خب 45% و 40% رو بخوایم تبدیل کنیم میشه 2/5. خب حالا چون 45% در واقع بیش از 2/5 هست که همون 40 باشه، باید بگیم more than. از عبارت more than استفاده میکنید. هر جا خواستید کمترش رو بیان بکنید از less than استفاده میکنید، چون دیگه کمپریتیو ادجکتیو دیگه، میخوایم مقایسه بکنیم. بیش از 2/5 همون میشه 45%مون. 35% رو میخوایم بگیم more than a third. چرا؟ چون میدونیم در واقع 1/3 میشه 33/3 با دوره گردش. خب وقتی میگیم 35 خب بیش از 33/3 هستش و 30% هم کمتر از در واقع 33/3 هست، پس میشه less than a third. 35 میشه more than a third، چون میدونیم a third در واقع 33/3 هستش.
برای 25% چون ما از 100 باید در نظر بگیم، 25% میشه a quarter، یعنی همون 1/4 ما a quarter. 20% a fifth 1/5 در نظر میگیریم برای کسریش. و 15% less than a fifth، 15% میشه less than a fifth یا کمتر از 1/5 که همون 20% باشه. حالا شاید براتون سوال باشه که مثلا 17 بود 18 بود اینا به چه صورتی هست. اینا رو با فریز ها میتونیم بیان بکنیم که من تو صفحه بعدی براتون آوردم که مثلا 18 چی میشه، 19 چی میشه. اینجا ما 5% رو داریم. توی 10% میگیم 1 in 10 1 in 10 یا 1/10 1 in 10. و برای 5% 1 in 20 1 in 20. خب دوستان اینها در واقع درصدهایی بود که 5% اضافه میشد که از 5 تا 80 رو داشتیم. حالا میخوایم بررسی بکنیم که اگر یک در واقع درصدهایی داشتیم که بین اینها بود، یا حالا بیشتر از اینا بود کمتر از اینا بود، توی بازهای دیگه ای باشه به چه صورتی باید بیان بکنیم. Okay, if the percentages are not exact. خب حالا اگر درصدهای ما در واقع دقیق نباشن، تو اون بازی 5% نباشن، به چه صورتی باید بیان کنیم؟ 77% changes into just over 3/4. Just over 3/4. چرا میگیم مثلا یه مقداری بالاتر از 3/4؟ چون توی اسلاید قبلی داشتیم 3/4 رو در واقع گفته بودیم که میشه 75% و حالا 77 که یه مقداری بیشتر هست از فریز just over استفاده میکنیم که اینا در واقع همشون کوالیفایر های ما هستن که بهشون میگیم عبارات توصیفی. just over 3/4 یک مقداری بالاتر از 3/4. یا میتونیم به یه شکل دیگه بگیم approximately 3/4 approximately 3/4 یا تقریبا 3/4. میتونیم اینو برای 77% استفاده بکنیم. حالا اگه 78 هم بود به همین صورت. حالا اگه 80 بود اینجا دیگه میتونیم از اون عبارت 80 یه just under براش بیاریم که 80% ما میشد 4/5. حالا اگه بخوایم مثلا 79% میتونیم بگیم just under 4/5 یعنی یه مقداری دقیقاً کمتر از مثلا 4/5. خب برای 49% که حالا یک مقدار 1% کمتر از نصف باشه just under a half or nearly a half. just under a half or nearly a half میتونیم از این دوتا در واقع کوالیفایر استفاده بکنیم. Okay, 32% almost a third. almost a third یعنی تقریبا همون 1/3 که 1/3 33/3 بوده، تقریبا همون 1/3 هستش. almost استفاده میکنیم. خب 23 یا 22 چطور میشه؟ 23%, 22%. For 23 you can say slightly less than a quarter. slightly less than a quarter. خب a quarter بوده 25%. برای مثلا درصدهای کمتر از 25% مثل 24 یا 23 میتونیم از slightly less than استفاده کنیم، بعد عبارت 1/4 رو اضافه بکنیم. خب برای بعدی 22% just over a fifth. just over a fifth. خب a fifth که همون 1/5 باشه در واقع 20% ما بوده. خب یه مقداری بالاتر از 20%. پس برای درصدهای 21 و 22 میتونیم از کوالیفایر just over استفاده بکنیم. just over a fifth. حالا اگر یه مقداری کمتر از 1/5 باشه، مثلا 19 و 18 باشه، به چه صورتی میشه؟ برای 19% میتونیم بگیم around a fifth. around a fifth. around the fifth یعنی خیلی نزدیک به همون 1/5. برای درصدهایی که در واقع 1% اختلاف داره با اون در واقع بازه اصلیمون که مثلا 50 باشه، مثلا 20 باشه، یا مثلا 33 باشه، میتونیم از around استفاده کنیم، میتونیم از almost استفاده کنیم، میتونیم از nearly استفاده کنیم. اینا عباراتی هستش که اون 1% ها رو پوشش میدن. برای 18% حالا 2% کمتر باشه just under a fifth. just under a fifth. حالا این مثلا 2% کمتر، یه مقداری کمتر از 1/5. Okay, percentages into phrases.
percentages into phrases. حالا میخوایم کلا دیگه از فریز ها استفاده کنیم، دیگه از فرکشن ها نمیخوایم استفاده کنیم. توی صفحه قبلی ما از کوالیفایر و فرکشن استفاده کردیم، مثل فریز هایی بود به اضافه در واقع کسرها. اینجا میخوایم فقط از فریز استفاده بکنیم. For example, proportion, number, amount, majority, minority. Okay, if the percentages between these two range, you can say, for example, 75 to 85%. You can use a very large majority. A very large majority. یعنی قسمت بزرگ یا عمده ای یا یک قسمت بسیار بزرگی. خب این بستگی به اون در واقع نموداری داره که ما میخوایم توصیفش بکنیم، ولی یادتون باشه حتما از در واقع آرتیکل a استفاده بکنید. A very large majority، نمیگیم very large majority. For 65% to 75% we can say a significant proportion. A significant proportion یعنی یک نسبت قابل توجه. 65 تا 75. حالا درصد پایین تر مثل 10 تا 15 a minority. A minority یعنی حالا یه محدوده کوچیک که میخوایم در واقع در نظر بگیریم. باز میخوایم کوچیکترش کنیم، درصد ما بین مثلا بازه 5 تا 10 باشه، رنجش میگیم a very small number. A very small number or a small amount of. A small amount of که حالا اینم دقت بفرمایید که راجع به در واقع اسمی که میخواید صحبت کنید، اسم قابل شمارش هست، غیر قابل شمارش هست، اینا رو هم در نظر بگیرید توی اون در واقع استفاده از فریز ها. برای 2% مثلا حدوداً 2%. An insignificant amount of. An insignificant amount of. این برای درصد خیلی کم هستش، مثلا 2%، 3%، 4% میتونید از این فریز استفاده بکنید. An insignificant amount of. برای در واقع این که بگیم مثلا یک نموداری، یک نسبتی به کمتر از 50% کاهش پیدا کرده، بگیم نصف شده یا تقسیم بر 2 شده، از عبارت 7 میتونیم استفاده کنیم. 7 اون ال وسطش سایلنت لتر هست و خونده نمیشه. 7 dropped by half. dropped by half. مثلا فرض کنید شما میخواید 2 تا نمودار رو با هم مقایسه کنید توی یک بازه زمانی، مثلا تو سال 2000 اون نمودار شما بوده 30%، توی سال 2010 نصف شده مثلا 15%. اینجا میتونید از این عبارت در واقع dropped by half استفاده بکنید، از این فریز استفاده بکنید. خب حالا اینجا 3 تا جمله داریم و میخوایم این رو پرفریزش بکنیم. با استفاده از این که در واقع از فرکشن ها میتونیم استفاده کنیم، میتونیم از کوالیفایر استفاده کنیم یا میتونیم از فریز ها استفاده کنیم. میخوایم پرفریزش بکنیم. اول جملات رو میخونیم، بعد پرفریز شدهش رو هم با هم میبینیم به چه صورتی. Number 1. 40% of people stated that comfort was a factor in driving to work. 40% of people stated that comfort was a factor in driving to work. Number 2. The proportion of people stating that they cycle to work to reduce pollution stood at 30%. The proportion of people stating that they cycle to work to reduce pollution stood at 30%. Number 3. 11% of people said that driving to work was safer than cycling. 11% of people said that driving to work was safer than cycling. Okay, now we want to paraphrase these 3 sentences. Let's see what happens. Number 1, instead of 40%, as I told you, we can use 2/5 of. Okay, 2/5 of. The people polled stated that comfort was a factor in driving to work. خب ما اومدیم عبارت بالا رو پرفریزش کردیم. به جای 40% چی میتونیم بگیم؟ 2/5. خب 40% از افرادی که حالا میگه مثلا گفته بودن به خاطر راحتی کار رانندگی میکنن، با ماشینشون میرن سر کار. خب 2/5 of the people پرفریزش داریم میکنیم. Polled stated that. خب میگیم 2/5 از افراد نظرسنجی، polled به معنی هم نظرسنجی شده هستش، stated اظهار داشتن که comfort was a factor in driving to work. به جای اینکه در واقع این قسمت stated that comfort رو فقط داشته باشیم، گفتیم the people polled، یعنی از اون کسایی که نظرسنجی شده.
خب گفتن که مثلا رانندگی تا سر کار به خاطر راحتی که داره اون رو ترجیح میدن. خب بریم شماره 2. The proportion of people stating that they cycled to work to reduce pollution stood at 30%. این رو چطور تبدیل کنیم؟ The proportion of people stating that they cycle to work to reduce pollution stood at just under a third. Just under a third. یه موقع هست شما میبینید که مثلا لغت جایگزینی خیلی نمیتونید بیارید به جای اون در واقع عباراتی که توی جمله قبلی داشتید، خیلی نمیتونید، دستتون باز نیست که پرافریز کنید. زمانی که شما همون درصد رو فقط بیاید پرافریز بکنید کارتون رو انجام دادید. عین همون نباید باشه، دقیقاً همین که بتونید یه سری تغییرات رو هم بدید کافیه. Number 3, we had in this part we had 11% of people. Here we can say slightly more than 1 in 10. Slightly more than 1 in 10. People said that driving to work was safer than cycling. خب میگیم کمی بیش از 1 نفر از هر 10 نفر گفتن که رانندگی تا محل کار ایمن‌تر از دوچرخه سواری هستش. خب کمی بیش از 1 نفر از هر 10 نفر. Slightly more than 1 in 10. خب 1 in 10 چی میشد؟ 10% ما بوده. 11 یه مقداری خب بیشتر هستش. Slightly more than استفاده میکنیم. یا میتونیم بگیم around 1 in 10 یا approximately 1 in 10. میتونیم از این عبارات هم در واقع استفاده بکنیم. دقیقاً و 100% اینطور نیستش که فقط بیایم مثلا از slightly more استفاده بکنیم. میتونیم از عبارت‌های مثل around، میتونیم از عبارتی مثل approximately یا about هم استفاده بکنیم. اوکی، یه مثال دیگه ببینیم. خب we have, let's switch into English. Okay, we have 2 pie charts. On the left side we have let's say the proportion of immigration, and on the right side we have emigration. As you know, immigrate means entering a foreign country to live, and emigration or emigrate means active leaving a country permanently to live in another country. Okay, so in immigration you enter a foreign country. In emigration you leave your own country to live in another country. Okay, so as you can see we have different proportions here, okay, for immigration, and also we have the same colors with different percentages for emigration. So you have to compare them. In pie charts, we have comparison. As I told you in the first slide, we can't, let's say, just mention the percentages all the time. We can't repeat them all the time. Instead, we have to use paraphrasing in order to get a good mark. Okay? So number 1, for example, we have a large number of people, 22%. Also emigrated, okay, 22%. The yellow color, okay, a large number of people, which is about looking for work. Also emigrated because they were looking for a job, though the proportion of people entering the UK, entering is here, immigration, entering the UK for this purpose was noticeably lower at less than a fifth. خب ببینید ما الان مثلا توی این جمله اومدیم این بخش looking for job یا looking for work رو با هم دیگه مقایسه بکنیم توی immigration و emigration. A large number of people. چرا ما برای 22% a large number of آوردیم؟ به خاطر اینکه زمانی که ما به نمودار نگاه میکنیم 22% که توی این قسمت باشه جزو درصدهای زیاد به حساب میاد. ببینیم 29 داریم، 22، 13، 4، 14 و 18% رو داریم. چون جزو درصدهای بالای ما هست از در واقع فریز a large number of استفاده کردیم و چون راجع به people هستش a large number of people، بعد در ادامش 22% رو هم آوردیم. Also emigrated because they were looking for a job. خب looking for a work یا looking for a job هستش. Though the proportion of people entering the UK. خب حالا میخوایم بریم توی entering the UK. به جای اینکه دوباره از عبارت immigration اینجا استفاده کنیم، چون این بالا immigrate رو گفتیم، دیگه خواستیم یه مقداری تفاوت داشته باشه با immigration و میدونیم ورود به یک کشور رو میگیم immigration. خب entering the UK for this purpose، به جای اینکه دوباره بگیم we're looking for a job، گفتیم for this purpose.
was noticeably lower at less than a fifth. یه مقداری در واقع کمتر از چقدر بوده؟ 1/5 بوده. 1/5 میشه چقدر؟ میشه 20% برای ما. خب lower at less than a fifth، هم lower آوردیم هم less رو آوردیم که میخوایم یه مقدار اون کاهش رو بیشتر نشون بدیم. باز هم بخوایم بیشتر تمرکز داشته باشیم روی اون کاهش، از noticeably استفاده میکنیم، به شکل قابل توجهی، به شکل چشمگیری کمتر از 1/5 شده که 1/5مون مثلا چقدر بود؟ 20% بوده. یه دونه مثال دیگه ببینیم. Although a significant number of people 32% gave other reason is here, this one, the purple one, or did not give a reason why they immigrated. This accounted for only 17% with regards to immigration. خب ببینیم ما گفتیم که توی پای چارت ها باید در واقع مقایسه رو انجام بدیم. یکی از کارهایی که ما باید توی مقایسه انجام بدیم کلاستر کردن یا در واقع خوشه بندی کردن، دسته بندی کردن اون در واقع درصدها هستش یا متغیرهای ما هستش. ما نمیتونیم بیایم چون محدودیت زمان داریم، محدودیت در واقع کلمه داریم، هر چقدر تعداد کلمات بره بالا قاعدتا ما اشتباهاتمون هم درصدش میره بالاتر. برای همین که این اتفاقات نیفته و اینکه همه اون درصدها و نسبت‌های توی نمودارمون رو پوشش بدیم، میایم از دسته‌بندی کردن استفاده میکنیم. مثلا توی این قسمت بالا مثلا other رو اومدیم با no reason stated یکی کردیم، یعنی این رنگ تقریبا آبی روشن اگر در نظر بگیریم با این بنفش رو یکی کردیم. 18% با 14% رو یکی کردیم شده 32%. gave other reasons or did not give a reason. no reason stated رو گفتیم not give a reason. خب اینجا گفتیم 32%. برای 32% گفتیم a significant number of people. چرا؟ چون 32% درصد فوق‌العاده زیادی هستش. اینجا گفتیم یک تعداد قابل توجهی از افراد یا مردم. در ادامهش آوردیم this accounted for. account for یعنی به حساب اومدن. account for یعنی به حساب اومدن. This accounted for only 17%. میگه فقط 17% رو شامل میشه with regards to یعنی از نظره. with regards to یعنی از نظر immigration یا همون مهاجرتی که حالا به داخل در واقع انگلستان داره. خب this accounted for 17 از کجا اومد؟ گفتیم که no reason stated و other رو یکی کردیم، 11 و 6 یکی شده 17%. پس ما کاری که کردیم، اون چیزی که مهم هست و مربوط به این درسمون بود، این هستش که برای درصدهای بالا توی نمودارامون از اون عبارتهایی باید استفاده کنیم که برای درصدهای بالا استفاده میشه. مثلا a significant number of یا a large number of، از اینا میتونیم استفاده بکنیم. خب رسیدیم قسمت آخر که 5 تا سوال هستش. سوالات رو لطفاً بخونید و طبق اون در واقع فریزایی که با هم کار کردیم، اون کوالیفایرایی که با هم کار کردیم، در واقع فرکشنایی که داشتیم، کسرایی که کار کردیم، به جای 75% چی میتونیم بیاریم؟ به جای 80، به جای 50، 23 یا 70% از چه عبارتی میتونیم استفاده کنیم؟ لطفاً این قسمت رو تکمیل بکنید، توی قسمت کامنت ها برای ما بنویسید و حتما چک میشه. مرسی که همراه ما بودید. تا هر سوالی هم که در رابطه با آیلتس و رایتینگ تسک 1 و 2 داشتید، خوشحال میشم با من در جریان بذارید. مرسی که همراه ما بودید.